دنیا دنیا این صدای شیر دختران غیوره. دنیا دنیا این صدای بچه های سرزمین نوره. من کاری میکنم بگن حماس سازم، جز مادر و پدر از همه بی نیازم. ایرانی جماعت باخت نمیگه هیچ وقت، ممکن نیست که به بازی دنیا ببازم. من دختر ایرانم، من دختر ایرانم، من با اصالتم دختر ایرانم. کوه نجابتم دختر ایرانم، دریای عزتم دختر ایرانم. دختر ایرانم. دنیا قشنگ‌تر میشه با لبخندم، محکم گره رو سریمو میبندم. کار بزرگی روی شونه منه، من محور خانواده آیندم. الگوی ما بهترین خانوم دنیاست، الگوی ما فقط حضرت زهراست. یه خانومی مثل حضرت معصوم سلام الله علیها. من کاری میکنم بگن حماس سازم، جز مادر و پدر از همه بی نیازم. ایرانی جماعت باخت نمیده هیچ وقت، ممکن نیست که به بازی دنیا ببازم. من دختر ایرانم، من دختر ایرانم، من با اصالتم دختر ایرانم. کوه نجابتم دختر ایرانم، دریای عزتم دختر ایرانم. دختر ایرانم.